سلام های گرم خود خدمت یک هموطنان عزیزم تقدیم میکنم. هر جای که است لباس عافیت بر تن داشته باشید. دوستان عزیزی، یک رقم تبصره و تبصره بازی در این وقت هست. یک دروغای میگن که بیخی همت شاخدار و بالدار. میریم در گذشته ها باز پس میاییم در ایجا سر اصل مطلب. ایش چی را پیش کرد به خاطر دوستم که گفت باش وظیفه دوستم به طبیق برتی و او بچگه که هزاره که در پانتون اول نمره عمومی شده بود، او را در سر زبانا بود، در صفحات اجتماعی بود. سباون پاکستانی را از پشاور خواست که با شیر او سپرتیم و سباون در سر زبانا بیاریم و در صفحات اجتماعی بیاریم. بسطها سباون ما داریم در افغانستان که فعلا در سرکا خیرات جمع میکنه، بود پالش میکنه. اول یک بچگک است اسمش فراموشم شده که در دوره 12 از فکر کنم که فراغت اکادمی پلیس که سخنرانی میکنه، طرز سخنرانی از او را شما سعی کنه چی یک اهداب داره، چی یک تربیه داره و چی یک شیوه گپ میزنه. و این سبونه شما سعی کنه که در گپ خود که میزنه چی کارا میکنه. و میگه من پیچدی دارم. پیچدی کسی میداشته باشه که آخرین سطح تحصیل کرده باشه که دیگه هیچ نمونده باشه خلاص دیگه که تحصیل کنه. و باز میگه که من پیچدی هم دارم و از صنف 6 هستم درس میخونم. بیخی تعجب کنم. دست یک را خود برد بسیار بالا، یک را خود پس از آسمان زد در زمین. باز میگه من به نمایندگی بچه های تفلک های افغانستان از پاکستان آمده. تو کل تولد، تو کل گشت گذارت، خیرات خوری تو در پاکستان بود. تو چی آمدی در افغانستان؟ و دی بار ما دیگه ویدیو دارم، سرشو قبس نمیکنم، صرف موقع خواستم یک معلومات بدم. و گپ آصف مومن، یاسف مومن یک دروغ شاخدار میگه که بیخی از صد اندازه بیرون. میگه میدان هوایی را بسته کرده بودن بودیگاردای عطا محمد نور و مرا بردن. در میدان هوایی خود جرمناس و افغانا فعلا هیچ حق نداره که در میدان های هوایی باشن و خودتان معلوم است حتی در میدان هوایی کابل، در هر میدان که باشه خارجی هستن. یک گپ دوم است که میگه بچه استاد تا نور گوش مرا کیدندان کن. شما مو گوش از او دقیق سعی کنین، اگر مو گوش از او کیدندان کنده شده باشه امی چاپ دندان ها میمونه در گوش، ولی او قسم چیز از او بریده است کنده از گوشش که بگویی کت میسیخ ولدنگ او را تو ولدنگ کدی کندیش یا کت سگرت بسیار قوی او را سوختاندید اوله سوختگی وارست. چاپ دندان او رقم نمی باشه. خود تو اول مومن جان قم که تو در صفحه اجتماعی، در صفحه فیسبوک شخصی و در یوتیوب آمدی لایف سیارا سمیر است، نمیفهم که او بچه اختار میتیشه که عکس او به وجدان و به ناموس. من تو را نگفتم که عکس های استاد محمد نور پست نکو، اگه گیرت کردم یا تو را میوردارم یا بیادرت هم میوردارم، 30 مرمیره در تقدیرت میزنم. با یک نماینده مردم امی گپ جایز است که گپ بزنه؟ امی گپ جایز است که بگویه که من تو را میوردارم؟ تو به کدام حق میورداری؟ تو چی کاره؟ تو یک وکیل دراپگیستی. وکیل چی کارش چی؟ یک ذره دولت خرکوسی است که وکیل بازی برآمد. سابق کجا وکیل بازی بود؟ در کدام کشور وکیل بازی است؟ اگر کشور صحیح باشه، اگر کشور انت مثل ما واره کشور تجارت باشه، یکی را در کرسی تاکو، دگر تاکو، $5 لک بگی، 6 لک بگی او را تاکو، 7 لک بگی
او را پس از چوکی بخیزان، او را در جایش بان. یگان تا میگه دبی میدان تجارت است، کشور تجارت. نه بابا، تجارت افغانستان است که یکی را پیسه بده از چوکی بپران، دیگر را پیسه بده در چوکی داخل کن. خوی خیر دی بار گپ نمیزنیم. و امی تو دسته را جور کردی که باش استاد عطا محمد نور بدنام بسازی. عطا محمد نور دوستم نیست. عطا محمد نور کدام شغال پیتی نیست. عطا محمد نور یک شیر است، امرای قهرمان در یک سنگر بود و در افغانستان دو مرد بود که یکیش خدا مغفرت کنه شهید شد و دیگهشون استاد عطا محمد نور است. خیلی زورتان زده که مزار نارام بسازه، مگم زورتان نکشید. به توکل خدا و نخ و هم خواد کشید. باز میگه که گوش ما یک بچهش کن، که ای مش دیگه بچهش زد، سر گلون ما مستاد پای ما. چی رقم است؟ بیخی یک گپ از مشرق میزنه و یکیش از مغرب است. من خود نفهمیدم گپ های زیده دیگه، اگر شما فهمیده باشه چی میگه. و پس کل از یک دستیسه است، هیچ ای حقیقت نداره، در هیچ صورتی حقیقت نداره. اگر ما و شما پیش از این نگردیم که من پشتون هستم از پشتون دفاع کنم، من تاجک هستم از تاجک دفاع کنم، من هزاره هستم از هزاره خود دفاع کنم. اگر من پشتون باشم از ازبک دفاع کنم، بفهم که افغانستان جور شد. اگر من هزاره باشم از پشتون دفاع کنم، بفهم که کشور جور شد. با معذرت. این حال پس ایت یک شرایط است که اگر پشتون یک گناه بسیار بزرگ مرتکب میشه، من پشتون هستم گناه از او را پرده میتم. یک تاجک اینی قگه یک گناه میکنه او را تار میتم که باشی دگام زیاد شده بره. نه، باید ما واقعیت بگوییم. چیزی که واقعیت است ما واقعیت بگوییم. مگر متاسفانه که در افغانستان فعلا واقعیت گفته نمیشه. پس لطفا اول سعی کنین شما دمی کومنت ما چند نفر دو میزنه، چند نفر میگه که گپ صحیح یا نیست، خب هر چی که میگه برای ما کس فرق نداره و او شخصیت نفر از کومنتش معلوم میشه. برای من میگه میگه با لپ لپ سگ از جب چپ سگ از دریا مردار نمیشه تا بیگا 20 رقم دودی. و شاید شما بگوی کی میخواد که گوش خدا ببره؟ امی مردم که انتحار میکنه، کی میخواد که انتحار کنه؟ امی مردم که دانای خدا میدوزن، کی میخواد که؟ امی مردم که گوشا گلونا را میبرن، کی میخواد کنه؟ خب گیرم امی گوش تو را میکن، تو خود زنده استی. او به 100 دانه کو تفلکای بیچاره ده میزلاولنگ میگنش چی میگنش ده اوجه که شهید شد، جواب از اوره کی میده؟ که از تو یک گوشت بریده شده میگی گوش مرا بریده. خدا کنه که سر مردم بد نخوره و اگه بد میخوره برای هیچ کدام فرق نمیکنه دیگه. من خود گپ خود زدم، دل شما که دو میزنه یا نمیزنین، خب انشالله پروردگار همیشه طرفدار حق است و می باشه. خوش و خرم باشه.